بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان، امروز میریم طرف پاسورد ریکاوری سیسکو سویچ. البته ای باید از عملی کار شود، سویچ باید باشم برای ما در پکت ریسر کار نمیشه. ما به این خاطر فعلا سویچ آوردیم و عملا میخوام نشان تان بدم که تیار کیبلاش کنکت است. ببینین دوستان، قسمت این پورت یو اس بی است که در کامپیوتر کنکت شده، کنورتر است. با این قسمت هم اگر متوجه شوید، این هم کیبل کنسول است و در پورت کنسول باید وصل شود. در پورت کنسول ما ایره وصل کردیم و این قسمت مال طرف سویچ و میخوایم سویچ پاسورد ریکاور کنیم و به خاطر ریکاور کردن از این اول باید این اکسس کنیم. به خاطر از اینکه باز کنیم میره اکسس بکنیم اپریتینگ سیستم از این و شما قبلا خوانده بودیم که پاتی باید بریم در پاتی و در پاتی سریال انتخاب کنیم و در سریال اینجا کام یک است، چون این کنورتر است کامش فرق میکنه، کام پورتش میشه چند نمبرش فرق کنه. به این خاطر میریم در دیوایس منیجر و در دیوایس منیجر ببینیم کام پورت چند است، نمبرش چند است، چیز کده و ما اینجا شو میکنه و اینجا اگر ببینیم کام 5 است. کام 5 انتخاب میکنیم و کام 5 که انتخاب کردیم اینا ببینیم متوجه شدیم قسمت چی است. از پیش ما یوزر و پاسورد میخواه. حالا به خاطر از بین بردن از این ما شما چی میکنیم؟ ما شما باید از سویچ ریلود کنیم، یعنی ریستارت بکنیم سویچ. بعد از بازی قسمت متوجه بشه یک چیز دیگه است. یه جالب است که ما شما در سویچ یک بتنک است که مود بتن میگوره باید از پرس بگیریم، حداقل تا یعنی قایم بگیریمش یا فشار بتیمش تا به 3 سکند یا 4 سکند که بالاخره او بره در سویچ مود. حالا میریم این کارا میکنیم، متوجه باشیم. به خاطر از اینکه خوبتر بفهمین اول ما مود چی رو براتون نشان بدم. این سویچ ما مود بتنش هست و اگر ما در اسلاید ها میره انداخته میتونید اسلاید ها ببینین. اینی مود بتن است، یه سویچ دیگه اینی مود بتن است، فرق میکنه مود بتن ها. ما چی میکنم؟ ریستارت میکنم خیلی سویچ ریستارت شکل میکنم که میرم پاورش مکمل میکشم و دوباره تا ریستارت شد ما پاورش میکشم. اینا ببینین پاورش ما آف کردم، پس دوباره روشن میکنم میره. بعد از اینکه شما پاور زیر آف کردین به این دیگه قسمت ببینید اینا شما اینی مود بتن باید قایم بگیرین، پرس بگیرین تا بره در سویچ مود. قسمت اینا پاور مود بتن ما شما قایم گرفتین، تبریک. اینا مستقیم در کدام مود رفت؟ در سویچ مود رفت. اینا به خاطر از بین بردن ازی میریم دیگه طرف سلاید و ایره از بین میبریم. ببینیم میریم اینجا نشته میکنیم فلش اینیشیالایزیشن. اول نشته میکنیم به خاطر از بین بردن از فلش. البته فلش یادتان باشه میموری خود راوتر است، واکشن سویچ است که دو تمام کنفیگریشن ها سیو میباشه، حتی اپریتینگ سیستم میباشه. این چک میکنیم، میگم فلش نشان بده، یک دفعه اینیشیالایز کو که فایل های ما هست، مشکل نداره. خلاص ما میخوایم مستقیم بریم، ضرورت به تشریح نیست. اول فلش اندرسکور اینت نشته میکنین. بعد از اون متوجه باشین ما شما میریم مثل که در راوتر اگه یادتان باشه کانفیگ 0x2142 بود. این چیز در اینجا باز فایل است به نام config.txt. این رو باید تبدیل بکنین به config.old. این config.txt همون فایل است که کنفیگریشن های ما دو سیو است. این رو به اولد تبدیل میکنیم. وقتی که به اولد تبدیل کنین با سویچ چی میکنه؟ شما را داخل اجازه میده و این فایل در مجموعه ایگنور میکنه، میگه اصلا این فایل نیست، داخل شما را اجازه میده. باز پس شما میتونین config.old پس دوباره بیارین و تمام کنفیگریشن هایتان بیایه و باز میتونین پاسوردتان از بین برین. خب من میرم این کارو میکنم به خاطر که واضح شود. میرم نشته میکنم، میگم یک کار کو کلینیم کو چی را داخل فلش برو، داخل میموریش برو، یک فایل است به نام config.txt
وی را دمو داخل فلش پس رینیم کو، مثل که شما رایت کلیک میکنیم فولدر رینیم میکنیم داخل امو فلش برو این فلش یادتان باشه یو اس بی پورت نیست که میموری خود سویچ است و به نام چی تبدیل کو؟ به نام config.old تبدیلش کو انتر و بعد از فقط کماند ریست رن میکنیم مثل که در اوتر روبوت میگفتیم دی ریست وقتی که ریست گفتیم یس بعد از یادتان باشه دی قسمت شما باید از چی رو پرس کنیم یس بعد از که یس پرس کردیم این قسمت باز من شما سویچ ریلود میشه مکمل پس دوباره در ستاپ مود میره یادتان باشه در کدام مود میره این نشتام میکنم براتون در ستاپ مود میره و در ستاپ مود شما میفهمین که یس و نو از پیشتان میخواه شما چی را پرس میکنین نو یعنی لود میکنین تمام اپریتینگ سیستم بدون کانفیگریشن بعد از او چی میکنین بعد از اینکه لود شد یادتان باشه مثل که شما در راوتر config x 0x2142 رو به 0x2102 تبدیل میکنیم پس یادتان باشه با اوریجینال فایل یا اوریجینال نیمش که بود که ما config چی کردیم در قسمت اگه یادتان باشه config.text به اول تبدیل کردیم پس دوباره اول به text پس تبدیل کنیم تا کنفیگریشن های ما بیا پس دوباره پس config اول به text تبدیل میکنیم رینیمش میکنیم داخل راوتر کشیدیم و بعد از او مثل که در راوتر startup config کپی میکنیم در running config تا تمام کنفیگریشن های ما میامد دی باز چی میکنیم کپی میکنیم میگین برید داخل فلش سویچ میگه از فلش برو نو config.text کپی کو پارتی در سیستم در رنینگ کانفیگ یعنی تمام کنفیگریشن های ما را بیار بعضو کی را آورد اون میتونین ببینین یوزرش چی است پسوردش چی است یا از بین میبرینش یا ریست میکنینش بنر داره یا نام داره آیا هاست نیمش هست یا دیسکریپشن داره این یک دانه شما چک کرده و دیده میتونین بعد از اینکه خلاص شدین تمام تغییرات رو آوردین میتونین که WRش کنین یا سیفش کنین یا کپی استارتاپ رنینگ یا رنینگ استارتاپ در مجموع سیو میشه و پسوردتان از بین میره این خوب است اولی نشانتان میتونم که سویچ فیزیکال سویچ است و این خوبتر شما میشه که ببینین خب سویچ یک ذره وقت میگیره به این خاطر من خیلی اگر باشه خوب نمیکنم ویدیو رو پاس میشه شما ببینین شاید کم ذره طولانی شود ویدیو باز میشه شما این کمتون چیز بکنینش خودتان میتونین که از دو ببینین یا یکی میشه کمتون تیرش کنین ویدیو رو تا بهتر ببینینش خب ما این رو میمانم این سویچ فیزیکال سویچ است به این خاطر وقت زیاد میگیره چون پاکت تریسر اگر متوجه شده باشین زیاد وقت در بر نمیگیره زیاد بگیره 5 ثانیه یا 6 ثانیه یک 30 ثانیه یا 1 دقیقه وقت میگیره تا لود شود تقریبا نزدیک به یک سیم که داخل سویچ شده حال مستقیم در ستاپ مود باید ما رو برم در ستاپ مود باید ما رو ببره و ستاپ مود یس و نو میخواه و در یس و نو شما نو را سلیک میکنیم و اینم ببین در کدام مود هستیم یس و نو ستاپ مود هستیم میگم نو یعنی یک مانا میده که سویچ نه هیچ کنفیگریشن نداره با وجود که پسورد یوزر هاست نیم کل گپا رو داره اینا متوجه باشین سه که جا مثل در راوتر کار میکنیم دیگه میتونیم شو رنینگ بگیم در شو رنینگ یادتان باشه در اینجا دیگه چیز نشان نمیده یوزر نیم پسورد نشان نمیده باهاش و چیز نشان نمیده تمام کنفیگریشن هاش فعلا دیر لود نشده پس دوباره به خاطر از این کنفیگریشن های قبلی رو ما شما بریم ببینید فقط اینترفیس هاش دیگه یوزر و پسورد گپا نداره حتی نامش ببینید برام سویچ هستی باید پس دوباره تبدیل شد به اوریجینال نیمی که کمپانی داده بوده من چی میکنم پس دوباره میگم این سویچ در یوزر در پریویلیج مود میگم رینیم کو میگه چی رینیم کنم اب میخوام فلش رو شما نشون بدم که شو وقتی که فلش بگین دیگه مموریش هست که config.old فایل هست نه کانفیگریشنش هست این قدر هم میبینید سایز و پایش هست میگم خیلی یک کار کو رینیم کو برو داخل فلش و داخل فلش هم config.old پیدا کو پس داخل از اون فلش با چی تبدیلش کو با config.text تبدیلش کو سپیلش توانش سپیلش دان این شو فلش برتون نشان آمیتم این پس دوباره با config.text تبدیلش بعد از اینکه شما نامش تبدیل که اینا کنفیگریشن ها رو پس دوباره بره
چی میگم؟ میگم کپی کو، مثل که در اگه یادتون باشه در اوتر چی نشون میگم، میگم کپی کو از استارتاپ کانفیگ پارت در رنینگ دی کار نمیکنه. ببین دی کار نمیکنه، میگه هیچ چیزی نیست. پس من چی میگم؟ میگم نه خیلی کپی کو از کجا؟ داخل فلش برو و داخل فلش یک فایل هست به نام config.txt او رو پیدا کو. پارت داخل سیستم، پارت داخل سیستم در کدام مودش؟ در رنینگ مودش. وقتی در رنینگ مود شما انتخاب کنید انتر کنید تمام کانفیگریشن های قبلی میآید. یعنی ببینید حتی سویچ هم هاستنیمش باید تغییر خورده باشه، اون چیزی که قبلا بوده. ببینید برام چیزی برام افغان آیتی کمیونیتی و طبعا باید یوزر نیم هم داشته باشه. یعنی شو رنینگ میگم یوزر نیم، پاسورد، انیبل سیکرت، تمام گپا رو باید هست. یعنی ببینید انیبل سیکرت داره، یعنی پاسورد یوزر هم داره و غیره گپا هم داره. شاید حتی چی هم باشه، دسکریپشن هم داره. شو اینترفیس فاست مثلا 201 با این هاردویر اگه تان باشه باید باشه. این دسکریپشن هم هست نوشته است connected to Afghan IT Community HQ Edge Router و کانکت است و این در مجموع کانفیگریشن هایش هست. حالا چی میکنین بعد از اینکه تکمیل شد؟ نه دو تا پسورد از بین ببرین یا نه؟ بله ما میخوایم از بین ببرم. no enable secret و no username برام سیسکو بود و میرم لاین یادتان هیچ وقت نمیره، لاین کانسول صفر و no login local باید نوشته کنین و این WR میکنین، دلتان WR میکنین، دلتان کاپی رنینگ یا استارتاپ، این کاپی رنینگ یا پارتی دپلوی استارتاپ کانفیگ کارم کردم میتونین. و حالا وقتی که شما برین در رنینگ کانفیگ یادتان باشه در اینجا کدام فایل نیست، این قسمت متوجه باشین کدام فایل نیست. ببخشین فایل میگم یوزر نیم و پاسورد و انیبل سیکرت و گپا نیست، فقط هاست نیمشون هست که هاست نیم شما کار نداریم، فقط هم اصل هدف ما یوزر پاسورد بود. خب دوستایی چیز بود، پاسورد ریکوری بود. اگر خواسته باشین که ریلودش کنین بخواین گفتین من اگزیت میکنم، میخواد اگزیت میکنم باید یوزر نیم پاسورد نخواهد. ببینید و تا یادتان باشه که من میرم مثلا مثال میرم ریلودش میکنم، ریلود هم که بکنیم ریلود یعنی ریستارتش بکنم، ریستارت هم که بکنیمش بازم از پیش ما شما باید یوزر پاسورد نخواهد. من پازش میکنم تا اینکه پس دوباره ریلود شوه و پس دوباره بیا وقت می خب ببینیم دوستا یوزر نیم پاسورد نمیخواه، میمونه که یوزر نیم پاسوردش از بین رفته. امید است که فهمیده باشین و بازم این هم مود بتنش است که انشاءالله مود بتن بعدا میبینیم مود بتن هدفش از چی است، مود بتن سویچ هست و در آخر دیگه میفهمین همیشه خواستم از شما دوستا چی است. تشکر دوستا، اوقات خوش انشاءالله که در ویدیو بعدی انشاءالله